ایون ماه سال 2023 فقط با تاریخی سازی در گرانپری دوشنبه برای جودوکاران ما تمام نشد. گرند اسلم استانا هم یک صحیفه پرجلوی دیگری را در تاریخ جودوی کشور باز کرد. اکنون یک پرتافتی خیلی هم جذاب و دیدنی نشان میدهد سامان محمدبکوف که این هم امتیاز وزری را به بار میآورد. دوباره میخواهد حریفش را در حالت استحکامی نگاه بدارد. خلمرزاєв حالا از زیر چنگال پهلوانی ما کنار گرفتن نمیتواند. لکه سامان محمدبکوف توانست با یک پرتافتی خیلی هم. اینجا در قزاقستان سامان محمدبکوف خوش درخشید. سامان در رقابت‌های روز قهرمان المپی حسن خالمیرزاєв روس را از صد راه برداشت و برای رسیدن به دومین طلای خود در این فصل حریف سرسخت دیمیتری گالچیلادзе گورجستانی را هم شکست داد. سامان محمدبکوف حالا امکان دارد که حالت نگه داشتی با تخت پشت را کار در زمین را جانک سازد. 13 14 15 16 17 و 18 و 19 و 20. سامان محمدبکوف از این مرحله هم دلهای ما را شاد و مسرور کرد و به فینال رفت. آفرین. و در رقابت نهایی جودوکار برزیلیا گویلرهل شمیت را هم مغلوب کرد. سامان محمدبکوف که امروز بسیار مقتدرانه و شعله‌ور در مرحله مقدماتی رقابت ها حاضر شد. دور اول آزاد بود، بعدا سه حریفش از گرجستان، آذربایجان و فدراسیون روسیه را شکست داد تا به فینال برسد. در بخش سراپا کسی رجوع به ورودی سری وقتی نمی کند تا کار را در همان بخش سراپا حل کند. فنی خودانداز به پشت اگر برای فرار از حمله حریف باشد و یک حرکات دروغین، پس سیومین کارد زرد یا شیدوی شمیت در راه خواهد بود. بله، به همین ترتیب دوستان عزیز یک پیروزی تاریخی سامان محمدبکوف به کل هواداران علاقمندان جودوی تاجیک مبارک باشد. با این حال سامان که در برابر قدرت‌های وزن 81 کیلوگرم دست بالا را داشت، به یکی از امیدهای مدال المپی تاجیکستان در سال 2024 نایل شد. و این هم نماینده خوشنام تاجیکستان سامان محمدبکوف مدال طلا را به گردن می‌آویزد. Да, я очень рад, что смог в течение 2 недель взять золотую медаль у себя дома и в Казахстане здесь на Гранд-слеме. Я тоже хочу поблагодарить болельщиков Казахстана. Мои земляки тоже здесь поддерживали меня. Это очень радует и мотивирует. Спасибо им всем. چهره‌های نامدار رقم 1 جهان 25 ساله پهلوانی ما بر مقابل 27 ساله حریفش تیمورلان باشایف. در روز پایانی گرند اسلم آستانا از رقابت‌های سنگین وزن‌ها یک امید طلای دیگر از تیمور رحیموف بود، اما تیمور باز با همان حریف ناباب تیمورلان باشایف روز روبرو شد. ببینید این حالت‌های خطرناکه که باشایف دائما این حالت‌ها را پیشا می‌کند. این مراتب هم تیمورلان باشایف دستی بالایی را داشت. لحظه هم باشد باید فارغبان نبود، چون که در اینجا بله افسوس که حالا این سیومین شکست تیمور رحیموف از دست باشایف است. ولی تیمور با به دست آوردن مدال نقره امتیازات المپی خود را افزود و همان جودوکار شماره 1 جهان باقی ماند.
پس از آستانه در آخرهای ماه ایون از گرندسلم اولانباتور یک مدال نقره دیگری به افتخارات جودوکاران ما جمع شد. این نقره را اوبید جیبوف به دست آورد. سیکام وضع اداره حریف به تخت‌پوش 10 ثانیه دیگر اوبید جیبوف میتواند به مرحله دوم رقابت ها برود. بالاخره وزری را دادن. وزر عوضات ایپون این کار را داور باید در همان لحظه پرتابی که از سوی اوبید جیبوف صورت گرفت باید قبول میکرد. اوبید در طول رقابت‌های گرندسلم اولانباتور برابر 4 حریف پرزور برنده شد. اوبید جیبوف از این حرکت ها خود را آچماتایی که رقیب را به تخت پشت آورد. اوبید جیبوف پیش از مهلت طریقی آچماتا رقیب را فرش زمین آورد. آفرین. ولی در فینال در برابر جودوکار میزبان یاندام پرنله بازنده شد. نقره اوبید جیبوف از مغولستان دستاورد شایسته او در سال 2023 بود. نماینده تاجیکستان اوبید جیبوف به گردن مدال نقره مسابقات گرندسلم را می آویزد. در دوشنبه مدال طلا، در یک ماه در اولانباتور مدال نقره، این هم دستاورد شایسته و ماهی طلایی پهلوان نامور تاجیکستان به حساب می رود. یک دیگر از رویدادهای فرحبخش در سالی که گذشت مسابقات ستاره‌های جودو یا ماسترز ونگریا در ماه آگوست بود. و یک عملکرد جذابی پونه را ببینید. بهروز خواجه‌زاده رقم زد. حیرت زده شد مانوئل لامباردو. خیلی جذاب و دیدنی. در قطار آن همه اسطوره‌های جودو دو جودوکار ما هم فینالیست شد. در روز اول در وزن 73 کیلوگرم خواجه‌زاده بهروز با اقتدار تا فینال رفت، ولی در فینال بر وطندار جودو هاشیموتو سویچی ژاپنی بازنده شد. مدال نقره ماسترز که جذابترین مسابقات سال پس از قهرمانی جهان است برای بهروز خواجه‌زاده یکی از دستاوردهای شایسته تحسین بود. و بهروز خواجه‌زاده پهلوان تاجیکستانی که واقعا امروز هنر شایسته نشان داد و گرفتن نشان نقره مسابقات ماسترز مشرف می‌گردد. تیمور رحیموف ورزشکار شماره 1 جهان با جودوگی سفید است. تیمور رحیموف که سال گذشته مدال نقره این مسابقات با نفوذ را گرفته بود. در بخش سنگین وزن‌های مسابقات ماسترز که تمام قدرت‌های جهان حضور داشتند، یکی از پراحساس‌ترین لحظه‌های جودوی جهان اتفاق افتاد. اینک فینال دوستان عزیز، فینالی که آنجا تاجیکستان امید مدال طلا دارد. تیمور رحیموف شماره 1 جهان از صد کل حریفان سرسخت گذشت و با مارتین پومالاینن فنلاندی روبرو شد. اگرچه تیمور 3 بار در رقابت‌های گذشته بر این حریف پیروز شده بود، ولی بخت ورزشی به سوی فنلاندی خندید. ولی از اینکه ورزشگری فنلاندیا در طول روز چهره‌های شاخصی را از صد راه برداشت، از این رو اون یک ورزشگری ماهر خواهد بود. ولی از تیمور رحیموف که 3 مراتب شکست خورده است چشمی ترس دارد. ورود و این هم حمله که صورت میگیرد یک وزری برای پومالاینن. امروز این کار را کرده بود چند مراتب، اما ما امیدوار هستیم که تیمور رحیموف جواب میگرداند. با این وجود کارنامه تیمور رحیموف مدام او را در صدر رده‌بندی نگاه می داشت. و همکنون ورزشکار شماره 1 دنیا تیمور رحیموف، ورزشگر ناماشنای تاجیک، مدال نقره را به گردن می آویزد و 1650 امتیاز هم از این رقابت ها به دست می آورد.
یکی از موفق‌ترین مسابقات ستاره‌های جودو یا ماسترز که تیم ملی جودوی تاجیکستان در آن با 2 نشان نقره سرفراز می شود. این دستاورد تا این مدت در صحفه ورزش جودوی کشور نبود. در نهایت مهمترین رویداد سال برای جودوکاران ما بازی‌های آسیایی ماه سپتامبر بود. با این بازی‌ها که بازی‌های المپی آسیایی نیز می‌گویند، ورزشکاران ما با اعتماد و آمادگی کامل رفتند. قبل از سفر به هنگژو، ورزشکاران در ملاقات با رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی انگیزه گرفتند. همین اقدام انگیزه افزا بود که جودوکاران ما 3 مدال، 1 طلا، 2 نقره از بازی‌های آسیایی را به دست آوردند. مدال اول نقره بود که بهروز خواجه‌زاده به دست آورد و بار دیگر اثبات کرد که به فرم اوله خویش بازگشته و برای رسیدن به اهداف بیشتر تلاش خواهد کرد. مدال بعدی مدال طلا و هم قهرمانی سامان محمدبکوف بود که بار اول در تاریخ جودوی کشور از بازی‌های آسیایی محسوب می‌یابد. سامان در فینال بازی‌های آسیایی بر حریف پرقوتش با امتیازی کامل پیروز شد و طلای تاریخی خود را به دست آورد. امتیاز بازاری بشود دوستان عزیز. بسیار حرکتی خوبی داشت اینجا سامان محمدبکوف و ما تنها پیروزی‌های نوبتی ورزشکاران تاجیک را منتظر هستیم در روزهای دیگر. همین پرتافت بسیار مهم و تقدیرسازی که برای سامان محمدبکوف بود. که سامان محمدبکوف مدال طلایی تاریخی بازی آسیا را به دست آورد، باوری داریم که او سیستم کاری که ما حاضر داخل کردگیم، ما توری کردگیم در مابین 1 سال همه از چمپیونات‌های جهان و بازی‌های المپی ما نتیجه خوب می‌آوریم. در وزن 81 در وزن سامان من فکر دارم که سامان او گوشتنگیری که مثال یعنی لیدر حساب می‌کنند در وزن 81 هر یک وقتی سامان امکاناتی بریدن دارد از روی تاکتیک و از روی تکنیک، از روی مهنت و از روی گوشتینای سامان. مهنت و زحمت‌های اولای ما همیه که سامان بچه‌ای که در تیم منتخب هستند، اوبی جیبوف، نورعلی امامعلی، او بچه‌ای که لایق‌مند هستند آوردن مدال المپی میباشد. تیمور رحیموف، بهروز خواجه‌زاده. تیمور رحیموف هم امید دیگر برای طلا از بازی‌های آسیایی بود، اما در فینال باز همان طلای ورزشی نرسید. راستی همگان مدال طلا را انتظار بودند. بیا یک بار دیگر همین لحظه رو ببینیم. تیمور را فشار دست چپش مجبور کرد که جسمش را کنار دیگر هوا دهد. تاجیکستان
获得银牌的是塔吉克斯坦。 با این حال از یک رشته ورزش در پرنفوذترین رقابت‌های قطعوی 3 مدال به دست آوردن شاهکار دیگر از فدراسیون جودوی تاجیکستان که در سال 2023 روی دادند. همچنین رویداد مهم دیگری که در اخیر سال اتفاق افتاد جام جنیس 21 دکبر در الماتای قزاقستان بود. بسیار هم جالب و ظریف هست به یگان دودیلگی داور. تیم جودوی حاجی شریف میان 17 باشگاه قدرتمند جهان مدال نقره و جای دوم را گرفت. حاجی شریف باشگاه جودوی حاجی شریف تاجیکستان رحمان منصور اولا به مکافات قدردانی می‌گردد. مولا رجب خلیفه‌یف، ابوبکر شیرف، محمد شریف نجمی‌دینوف، قربان کودیوف، امیجان رجبوف، منصور رحمان. این دستاورد شایسته هم بار اول است که در صحیفه تاریخی ورزشی کشور رقم می‌خورد. فاتح محمد بیکف اشاره دارد. بایسی به نظر میرسه. پرتافتی خیلی عالی. 3-0 اکنون دسته ما به مرحله نهایی این مسابقات رفت. ابوبکر شیرف با مهارت خیلی بالا و بلندش مولا نظرفی ازبکستانی را دچار شکست کرد. همچنین در سال 2023 دستپروران فدراسیون جودوی کشور در بخش جوانان و نورسان هم دستاوردهای شایسته داشتند. آنها در دوام سال 43 مدال از جمله 11 مدال طلا، 12 نقره و 20 مدال برنجی به دست آوردند. برنامه‌ریزی جدید فدراسیون جودو و از روی سیستم معاصر به کار شروع کردن باعث دستاوردهای تاریخی جودوکاران تاجیک محض در سال 2023 شد. حالا در نهایت 3 مدال طلای تاریخی جودوکاران ما از گران پری دوشنبه و جذابیت لحظه‌های به یاد ماندنی این مسابقه با نفوذ با نامینه بهترین لحظه‌های جودو در سال 2023 ثبت نام شد که این هم افتخارات بزرگ برای تاجیکستانی صاحب استقلال است.